دوست عزیزم سلام. با معرفی نور سری پی پرو همراه شما هستم. بسته‌بندی کار به این صورته. برای تمام ابعادا بسته‌بندی مخصوص خودش رو داره. به عنوان مثال نور پی 400 پرو 37 و 55 سانتی متر قابلیت نصب رو آکواریوم داره. 3200 لومن توانشه، 58 وات مصرف برقشه، ابعاد خود هیت سینگ. توی این قسمت هم تعداد LED هایی که داخل خود پنل کار شده رو توضیح دادم. روی خود پنل اصلی این پایه‌های کشویی هست. احیانا نیاز دارید با آکواریوم بزرگتر استفاده کنید و نصبش کنید، باید از این پایه ها جداگانه تهیه کنید. روی لبه آکواریوم قسمت دیواری پشت نصب کنید و نور رو توسط این پایه و ست آویز از پایه ها آویز کنید. نصبش هم خیلی راحته. این قسمت یک کشو داره به صورت کشویی. این قطعه استیل وارد میشه، 2 تا سیم ازش آویز میشه و متصل میشه به پایه. برای نصب نورها روی آکواریوم ما 2 تا پایه قسمت چپ و راست نور تعبیه کردیم که به صورت کشویی میتونید تنظیم کنید. به عنوان مثال این نور 60 سانتی که تا آکواریوم 70 جواب میده، ولی از نظر توان نوری قابلیت اینو داره تا آکواریوم 90 سانت حتی برای پلنت‌های معمولی یا آکواریوم ماهی جواب بگیرید. بچه قطعات آویز به این صورته. ببینید 4-5 قطعه داره. این قطعه پیچی داخل این مهره بسته میشه، آماده کار میشه. این سیم هم که از این قسمت کشویی متصل میشه بهش. از این قسمت به صورت کشویی وارد نور میشه به همین راحتی. ببینید به همین راحتی میتونید نور رو از این قسمت آویز کنید. برای نصب نرم افزار یک QR کد روی خود کارتون از اون رو اسکن میکنید، برنامه‌اش رو دانلود میکنید. هم برنامه اندروید داره هم iOS. بعد از نصب یه برنامه به این شکل به اسم سوپ لایف بالا میاد. قبل اینکه وارد برنامه بشید نور رو روشن کنید. نور به این صورت روشن میشه، قرمز آبی سبز رنگ سفید. این یعنی نور خامه و هیچ گوشی بهش وصل نیست. بلوتوث هم روشن میکنید، وارد برنامه میشید. یه سری توضیحات بهتون میده، باش کاری نداریم. خب اگه اسم نور توی این قسمت اومد روش ضربه میزنید، اگه نیومد از این قسمت روی به علاوه بزنید. میبینید که اسمش اومد، روش ضربه بزنید، وارد محیط برنامه بشید. خب توی این قسمت توسط این جویستیک میتونید رنگ نور رو تغییر بدید. هر تعریفی که اینجا انجام دادید و میتونید شدتش رو اینجا کم و زیاد کنید. ببینید نور داره کم و زیاد میشه. حالا من روی حالت کم میذارم تا بتونیم ادامه فیلم رو بگیریم. خب اولین کاری که باید انجام بدید اینه که روی این قسمت 3 نقطه ضربه بزنید، گزینه وسط هم بزنید، این تیک رو فعالش کنید. توسط این تیک نور سفید هم اضافه میشه. برای تنظیم نور رنگیمون توی این قسمت گزینه اول ضربه میزنید و توسط این جویستیک رنگا رو میتونید تغییر بدید. گزینه دوم روی این ضربه میزنید، فقط رنگ سفید و میتونید شدت نورش رو کم و زیاد کنید. از 0 تا 100% داره. حالا من رو حالت تقریبا 10% میذارم. این قسمت هم شدت نور رو کم میکنم. برای تنظیم تخصصی تر توی این قسمت روی 3 نقطه رنگی میزنید، وارد این قسمت شدید، میتونید رنگا رو به صورت جداگانه تغییر بدید. الان رنگ قرمز من دارم زیاد میکنم. گزینه دوم برای نور سبز، اینم برای نور آبی. توسط این 3 تا رنگ شما 16 میلیون رنگ میتونید بسازید و خیلی راحت تمام سبک‌های آکواریوم میتونید راه اندازی کنید. حالا توی این قسمت شما مثلا چند تا تعریف دارید. برای ماهی دیسکس یا مثلا ماهی چانا، آکواریوم پلنت، آکواریوم پلنت سبک مثلا هلندی، هر تعریفی که دارید. مثلا این حالت نور صورتی برای گیاهای بوسفلاندرا خیلی جوابه. از این قسمت روی به علاوه میزنید، اینو سیو میکنید. به همین راحتی اینجا سیو شد. احیانا اگه نیاز باشه میتونید اینا رو پاک کنید، به همین راحتی پاک میشه. هر تعریفی که دارید با این نور شما تمام گیاها رو میتونید نگه دارید. رنگ ماهی رنگ گیاهتون چندین برابر بهتر میشه همون لحظه اول و این نور کامله. از این قسمت هم که گفتم میتونید نور سفید رو برای شدت نور بیشتر اضافه کنید.
حالا برای تنظیم تایمر قسمت بالا سمت راست 3 نقطه رو بزنید، گزینه اولم بزنید، وارد این بخش میشید. از قسمت وسط روی گزینه آبی بزنید، ساعت روشن شدن نور رو تنظیم کنید. من ساعت 4 بعد از ظهر میذارم. قسمت پایینی ریپیت هفته رو باید روشن کنید. یعنی چی؟ یعنی احیانا نیاز مثلا روز جمعه یا هر روز هفته روشن نشه، تیکشو برمی‌دارید، به همین راحتی دیگه روشن نمیشه. گزینه پایینیش عملی که قراره بر شما انجام بده. ما حالت روشن شدن نور رو میزنیم. گزینه بعدی و آخری هم طول و غروب نور رو میتونید تو این قسمت تنظیم کنید. یعنی 0 تا 100 نور توی چند دقیقه طول بکشه تا روشن بشه. من حالت 20 دقیقه میذارم. روی ساعت 4 از 0% روشن میشه، 4 و 20 دقیقه به 100% میرسه. این تیکم میزنم، این بالا هم سیوش میکنم. حالا یه بار دیگه وارد این بخش میشیم. حالا تایم خاموش شدن رو تنظیم میکنیم. ساعت 12 هم میذارم، ریپیت هفته هم میزنم. از این قسمت عملی که قراره انجام بده حالت آف و حالت غروب روی 20% میذارم. 20 دقیقه زمان میبره تا نور به 0% برسه. به همین راحتی میتونید طول و غروب نورم تنظیم کنید. خود مدار نور دارای یه سنسور قطع و وصلی که زمانی که نور احساس کنه، مدار احساس کنه دما بیش از اندازه بالا رفته و احتمال آسیب رسیدن به مدار اصلی و پنل‌ها هست، به صورت اتومات جریان برق رو قطع میکنه تا زمانی که نور خنک بشه. این روی دمای بالا تنظیم شده و اصلا نگران نباشه، قرار نیست داخل خونه هی قطع بشه وصل بشه. زمانی که مدار قرار آسیب ببینه یا دمای خونه بالا باشه یا به هر دلیلی دما رفت بالا، وارد عمل میشه و جلوگیری میکنه از آسیب رسیدن خود مدار. خود نورم 2 سال گارانتی داره، 10 سال هم خدمات پس از فروش. یعنی به هیچ عنوان نگران خراب شدنش نباشید. روی خود قسمت نوری کشویی هست که از اول ما روی خود نور تعبیه کردیم. برای نصب شیدا رو باید جداگانه تهیه کنید، داخل خود بسته نیست چون بعضیا نیاز ندارن بهش. به صورت کشو یه دونه خار داره، از این قسمت جا میخوره روی خود نور. روی خود شیدا هم یه سری رفلکتور آینه‌ای کار شده. تمام نوری که قراره بیرون بزنه مثل این دیواره، اینا رو منعکس میکنه داخل آکواریوم و شدت نورتون بیشتر میشه و داخل خونه دیگه نور به چشمتون نمیخوره. خود رفلکتور هم رنگ مات خیلی قشنگی داره و قسمت داخلش هم رفلکتوره. کشویی که منظورم بود اینه، کشویی که در موردش صحبت کردیم به صورت کشویی از این قسمت وارد نور میشه. احیانا اگه جا نخورد 3 تا دونه پیچ داره این قسمت بغل، اینا رو باز میکنید، پایه هم خارج میکنید، خود شیدو از این قسمت وارد نور میکنید و دره بغلش رو میبندید و همین راحتی نصب میشه. در رابطه با خود گارانتی، برگ گارانتی داخل خود بسته هست. شما زمانی که میخواید نور رو تهیه کنید در فروشگاه، حتما از فروشنده بخواید نام محصول رو پر کنه، تاریخ 2 سال رو براتون بزنه و مهر و امضای فروشنده رو خود برگ گارانتی باشه. اگه این گارانتی نباشه و مهر فروشگاه روش نباشه هیچ اعتباری نداره.